بله، کارزار گسترده جهانی در حمایت از اشرف ادامه پیدا کرد و ثابت شد که این مقاومت جز به باور و اراده تک تک اعضا و حامیانش به هیچ نیروی دیگه‌ای متکی نیست. پهلوان فیرابی، مسئول کمیسیون ورزش شورای ملی مقاومت و یکی از چهره‌های خستگی ناپذیر تحصن واشنگتن، همین مفهوم رو اینطور بیان کرد. در این زمان مقاومت ما رو خیلی ها متصف کردن تا اینا روسا کمک میکنن اونها رو، بعد یه زمانی بودن صدام کمک میکنه و یه زمانی خواستن بگن آمریکایی که آمریکایی مثلا آراتون لیست گذاشتن، ولی اون چرا که باورشون نمیشه، تک تک شما هایید که من الان اینجا میبینم و هر روز میبینم و در گوشه و کنار اینجا در جهان با پولتون، با قدم هاتون، با آهتون، با عشقتون میاین و این مقاومت رو پیش بردید. همچین مقاومتی رو هیچ جا نداره. همه اون چی که گفتیم تنها قطره ای از دریای فعالیت های هموطنانمون در خارج از کشور بود. تصویری کوچک از کارزار عظیم ایرانیان در 4 قاره دنیا بود. اما جوانهای اشرف نشان داخل کشور و قیام آفرینان دلیر هم به رغم جو خفقان حاکم بر ایران سهم خودشون رو ادا کردند و در کمتر از 70 روز 200 مورد فعالیت تبلیغاتی در حمایت از مجاهدان شهر اشرف انجام داد. تهران سمدرد. درود بر اشرف، درود بر رجوی، مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر دیکتاتور. و سرانجام در سایه این کارزار 72 روزه توته در هم شکست و همزمان با آزادی 36 گروگان اشرفی، چهره رنجور قاصدان اشرف با لبخند پیروزی شکوفا شد. شعار میتوان و باید یک بار دیگه به اثبات رسید و دنیا به چشم دید که مردم و مقاومت ایران برای پیروزی هیچ چیز کم ندارد. و میهن اسیرشان. این شمایید که آزادی و پیروزی را به دست خواهید آورد. این شمایید که آزادی و پیروزی را میسازید و به آن خواهید رسید. پس مقاومت کنید و مقاومت خود را استمرار ببخشید.
بیگمان همه یخها در مقابل این مقاومت عظیم ذوب خواهد شد و همه سدها در مقابل مقاومت شما خواهد شکست، زیرا این تجربه بزرگ مقاومت ها، پایداری ها و فداکاری ها در این سالیان است. و چه درس بزرگ و چه هدیه ارزشمندی برای مردم به پا خواسته و برای پیروزی محتوم قیام ایران و قیام کنندگان ایرانی. سلام، سلام بر قیام مردم ایران، سلام بر اشرف، سلام بر آزادی، درود بر همه شما.